کوشش کنید در زبان شما استغفرالله باشد. کوشش کنید در زبان شما همیشه سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم باشد. در زبانهای شما الله اکبر باشد. این کلمات ها را برادران عزیز زیاد کنید. حضرت مولوی میگفت به هر حرفی کند عادت زبانت، به روز مرگ آید در دهانت. برادران وقتی زبان هاتون به این کلمه های زیبا عادت بکنه، زمانی که تو سرت در بالیشت گذاشتی و زمان شود که باید که الله امانت چه بگیره، در همون زمانم زبان تو که آموخته بود همون حالت دم لا اله الا الله من سبحان الله و بحمده الله اکبر الحمدلله اینها